مرا دیدی عزیزم روسریت را به سر کردی، تو حال عاشق دیوانه را دیوانه تر کردی. نمیدانی دل ما را دوتا زلف تو دزدیده، تمام این محله عطر موهای تو پیچیده. اگرچه خیلی آسان میبری مهر مرا از یاد، ولی من تار مویت را به دنیایی نخواهم داد. چرا این گونه باید با دلم نامهربان باشی؟ چرا باید تو از چشم من عاشق نهان باشی؟ چرا باید همیشه از تو بغضی در گلو باشد؟ چرا باید همیشه دیدن تو آرزو باشد؟ تو باید یار محبوب نخست و آخرین باشی. تو باید مال من این شاعر بی سرزمین باشی. تو باید شیوه عشق و وفاداری بلد باشی. تو باید مثل لیلی پای مجنون تا ابد باشی. تو باید اسوه و الگوی نسل عاشقان باشی. تو باید نازنین من زلیخای زمان باشی. تو باید مثل صیادی همیشه در کمین باشی. تو باید جان من این گونه ها بالانشین باشی. تو باید از محیط کافران حالا جدا باشی. تو باید یک دلیل خوب اثبات خدا باشی. من از دیدار تو جانم همیشه شاد میگردم. من از دیدار تو جانم همیشه شاد میگردم. تو شیرینم اگر باشی خودم فرهاد میگردم. بدون روسری زیباتری بر یاد بسپارم. اجازت ده که شالت را به دست باد بسپارم. تو شعر ماندگاری بیت زیبای غزل هستی. تو شیرینی همیشه مثل کندوی عسل هستی. عزیزم مصرع دیگر به حال بنده میماند. اگر ماهی جدا گردد ز دریا زنده میماند. تو با پیراهن گلدار خود اینجا چه ها کردی؟ میان شهر ما جانم قیامت را به پا کردی. تو که بی وقفه هر شب در میان خواب من هستی. تو که با چهرت هر نیمه شب مهتاب من هستی. به چشمان خمارت وه که ساقی می شوم. برگرد شبیه طالبان در کوه یاغی می شوم. برگرد تو هر وقتی که می آیی بهار تازه می آید. ز کابل تا بدخشان و هرات آوازه می آید. همیشه دوست دارم از خودم آغوش من باشی. شریک چای سبز و میوه و دمنوش من باشی. بیا من را کنار خود صمیمانه تو دعوت کن. فقط لطفاً بدون روسری پیش من عادت کن که من از عطر زلفان سیاحت کام میگیرم. عزیزم از دو چشم مست و شوخت جام میگیرم. بیا جانم به دورت تا سحر پروانه میگردم. نرو ماهم که من دیوانه میگردم. نکن این عاشق دیوانه را دیوانه تر دیگر. نکن پیش بهشتی روسریت را به سر دیگر.